سارقین و دزدان خودرو از این ویدیو متنفرن. توی این ویدیو مختصر خدمتتون میگیم سیستم ضد سرقت ماشین شما چطور کار میکنه، این سارقین و دزدان چطور ماشینا رو سرقت میکنن، ما چه کار کنیم که ماشینمون رو ندزدن. این ویدیو به دردتون میخوره، تا آخر با ما همراه باشید. خیلی مخلصیم. خودروی شما یک سیستم ضد سرقت فابریکی داره به اسم ایموبیلایزر. این مکانیزم اجازه نمیده که ماشین شما با کلیدی غیر از کلید خودش روشن بشه. ایموبیلایزر از سه بخش اصلی تشکیل میشه: کلید خودرو، یونیت ایموبیلایزر و ECU. در زمان تولید خودرو شرکت‌های سازنده میان یک کد 4 یا 8 رقمی رو برای سیستم ایموبیلایزر یا همین سیستم ضد سرقت تعریف میکنن. برای چیپ الکترونیکی که داخل کلید قرار داره و همچنین برای یونیت ایموبیلایزر و ECU. زمانی که شما میخواید ماشینتون رو روشن کنید، به محض اینکه کلید رو داخل سوئیچ قرار میدید و سوئیچ رو باز میکنید، در کسری از ثانیه این قطعه یعنی آنتن ایموبیلایزر میاد کدی که روی چیپ داخل کلید قرار داره رو میخونه و به صورت یک پالس الکتریکی برای این قطعه یونیت ایموبیلایزر ارسال میکنه. این یونیت هم میاد این کد کلید رو با کدی که از قبل توی حافظه خودش ذخیره داره مقایسه میکنه. در صورتی که کدی که روی این کلید هست با کدی که خودش داشته تطبیق داشته باشه، به ECU مجوز روشن کردن موتور و پاشش سوزن انژکتورها رو صادر میکنه. همین مکانیزم ضد سرقت برای ماشین‌های کیلس هم وجود داره، با این تفاوت که توی این ماشین‌ها خبری از کلید و آنتن ایموبیلایزر نیست. در اصل توی ماشین‌های کیلس یونیت ایموبیلایزر یا کامپیوتر مرکزی خودرو توسط امواج رادیویی UHF، LF و در بعضی از ماشین‌ها توسط امواج بلوتوث اقدام به شناسایی ریموت ماشین میکنه و مجوز باز شدن درها و در نتیجه استارت خوردن انجین رو صادر میکنه. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید پس چطوره با وجود سیستم ضد سرقت ایموبیلایزر بعضی از ماشین‌ها رو میدزدن؟ موضوع از این قراره که بعضی از سارقان برای سرقت خودرو از ECU های بی کد استفاده میکنن. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید اوکی، ما باید چه کار کنیم که ماشینمون رو ندزدن؟ اولین اقدام امنیتی که شما میتونی برای ماشین خودت انجام بدی نصب قفل فرمون یا قفل پدال هست. قفل پدال امنیت بالاتری نسبت به قفل فرمون داره. البته توجه کنید که هنگام خرید قفل پدال ها از قفل های درست حسابی استفاده کنید. رفقا این درسته که خودروهای کیلس نسبت به ماشین هایی که سوئیچ دارن جدیدتر، مدرنتر و بروزتر هستن، ولی این ماشین ها یک حفره امنیتی دارن و اون نقطه ضعف قابلیت کپی کردن کیلس یا همون ریموت ماشین هست. یکی از روش هایی که جدیداً سارقین خودرو برای دزدیدن ماشین های کیلس و مدل بالا مثل بنز، تویوتا و لکسوس از اون استفاده میکنن، روش کپی کردن ریموت توسط دستگاه اسکنر هست. این سارقین خودرو در اصل از غفلت شما استفاده میکنن. اگر شما ماشین کیلس دارید و ریموت رو داخل کیف‌های فاراده‌ای قرار ندید، باعث میشه که این دزدها توسط یک اسکنر به راحتی کد ریموت ماشین شما رو کپی کنن و اقدام به باز کردن درها و حتی روشن کردن ماشینتون کنن. پس لازم و واجب است حتما از کیف‌های فاراده‌ای استفاده کنید. استفاده کردن از کیف‌های فاراده‌ای و قرار دادن ریموت خودرو داخل این کیف‌ها عملاً نفوذ رادیویی و کپی کردن ریموت رو غیر ممکن میکنه. دومین اقدام مهم که برای بالا بردن امنیت خودروتون باید انجام بدید نصب GPS و ردیاب‌های ماهواره‌ای هست. بهتر از ردیاب‌ها و GPS هایی استفاده کنید که قابلیت خاموش کردن ماشین رو داشته باشن و این کار رو حتما به یک متخصص حرفه‌ای بدید، نه مثل بعضی از عزیزان که میان برق‌های تغذیه GPS رو از توی جعبه فیوز میگیرن. سارق خودرو زمانی که میخواد ماشین رو بدزده اولین کاری که میکنه اینه که جعبه فیوز رو نگاه میکنه و اگر ببینه که سیمای تغذیه GPS از داخل جعبه فیوز رفته راحت اونا رو میکشه. هرگز ماشین خودتون رو توی کوچه‌های تاریک پارک نکنید. اگر مجبورید ماشین رو توی کوچه بذاریدش زیر تیر چراغ برق و یک جایی که روشنایی کافی بالای سر ماشینتون وجود داشته باشه.
رفقا به علت اینکه قیمت کامپیوتر و ECU توی بازار شدیداً بالا رفته، خیلی از دزدها میان اقدام به سرقت ECU یا کامپیوتر ماشین شما میکنن، مخصوصا توی 207، 206 پارس، سمن، دنا و خودروهایی که کامپیوتر اونها توی محفظه موتور هست. این اتفاق بیشتر میفته. نصب دزدگیر یا محافظ ECU باعث میشه که اون آقای دزد دیگه وقت و فرصت اینو نداشته باشه که بیاد حالا قفل اینو باز کنه. معمولا تا در کاپوت رو باز میکنن و میبینن ECU محافظ داره و قفل شده، بیخیال اون ماشین میشن، میرن سراغ یک ماشین دیگه. پس حتما برای ماشینتون محافظ ECU و قفل ECU تهیه کنید و نصب کنید. هرگز به آپشن ها و تجهیزات ایمنی فابریکی ماشین خودتون اعتماد نکنید، چون که این تجهیزات و آپشن های ایمنی یک نقاط ضعفی داره که معمولا سارقین و دزدهای خودرویی این نقاط ضعف رو شناسایی میکنن و میتونن به راحتی اونها رو دور بزنن. پس حتی اگر یک ماشین مدل بالا و برند و درجه 1 داری، از قفل پدال استفاده کن. خیلی از ماشین‌های داخلی ضعف در قفل‌های در یا قفل‌های کاپوت یا صندوق عقب دارن. برای این قفل‌ها حتما از تجهیزات تقویتی قفل خودرو استفاده کنید. تمام ماشین‌های انژکتوری یک فیوز خیلی مهم دارن به اسم فیوز پمپ بنزین یا فیول پمپ. اگر ماشینتون رو بیرون از شهر بردید و خواستید چند ساعت جای پارکش کنید، بهتره فیوز فیول پمپ رو بکشی بذاری جیبت. وقتی برگشتی فیوز رو بزن سر جاش و ماشین رو روشن کن. راهنمای جعب فیوز ماشین‌های مختلف رو قبلا توی بخش انجمن‌های همین چنل تقدیمتون کردیم. اون بخش رو ببینید. اگر راهنمای جعب فیوز ماشینتون اونجا نبود توی کامنت‌ها بنویسید تا تقدیمتون کنیم. هرگز لوازم و کالاهای ارزشمند مثل گوشی موبایل، لپتاپ یا کیف پول رو نذار روی صندلی ماشین رو کوچه خیابون پارک کن و برو، چون که خود این اقلام ارزشمند باعث وسوسه شدن و اقدام به دزدی سارقین میشه. نکته مهم بعدی که تا حد بسیار زیادی میتونه امنیت ماشین شما رو بالا ببره، نصب سویچ مخفی برای ماشینتون هست. توی ویدیوهای بعد روش اصولی نصب سویچ مخفی رو تقدیمتون میکنیم. پس دکمه سابسکرایب رو بزن که اگر ویدیو رو پست کردیم به موقع مطلع بشی و خودت روی ماشینت نصب کنی. دوستان شما میتونید جهت خرید اقلام امنیتی خودرو مثل کارت فارادی، انواع قفل پدال، GPS و سایر قطعات و لوازم خودرویی از سایت کارسیف استفاده کنید. این سایت کارسیف متعلق به خود ماست، یعنی خودمون باید براتون ارسال کنیم. سعی کردیم قطعات با کیفیت و درجه 1 رو تقدیمتون کنیم. منتها تا 2 هفته ما به روز رسانی داریم. بعد از 2 هفته در خدمتتون هستیم. هدف ما کاهش هزینه‌های ماشین شماست. این ویدیو رو توی گروه‌های خانوادگی برای دوستانتون ارسال کنید تا اونا هم از نکات ایمنی ماشینشون مطلع بشن. انشالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید. تو راه نمونید. دمتون گرم.